سلام دوستان، این بار اومدیم تا درباره روش یادگیری برنامه نویسی صحبت کنیم. همونطور که میدونید ما ویدیوهای زیادی در مورد برنامه نویسی، کد نویسی، دستورات برنامه نویسی و حتی پایگاه‌های داده رکورد کردیم. اما سوال است اینه ما چطور یک زبان برنامه نویسی رو یاد بگیریم؟ نقش هوش مصنوعی در یادگیری ما چیه؟ نقش ابزارهای آنلاین در یادگیری یک دانشجو در سال 2023 چیه؟ آیا یک دانشجو در سال 2023 باید مثل دانشجوی سال 1345 دانشگاه سراسری تبریز بیاد و مطالب رو یاد بگیره؟ مسلماً جواب خیر. ما ابزارهای بسیار بسیار مفیدی برای یادگیری و یادآوری مطالب داریم. مثلا چی؟ مثلا همین الگوهای ذهنی. یعنی ما تمامی مطالب رو در یک نمودارهایی جمع‌آوری کنیم و با استفاده از اون نمودارها مسئله ها رو حل کنیم. به چه شکلی؟ در این مجموعه 5 تایی با هم یاد میگیریم. با زبان برنامه‌نویسی سی شارپ رو برای آموزش در این دوره انتخاب کردیم. پس اگه شما هیچ آشنایی با زبان‌های برنامه‌نویسی ندارید، باز میتونید از این مجموعه استفاده کنید. هر چی لازمه اینجا من براتون توضیح میدم. اجازه بدید بریم سراغ روش آموزش. مسلماً اولین کاری که انجام میدیم سرچ اینترنتیه برای یک سایت آموزشی سی شارپ. یک سایت بسیار بسیار ساده که سی شارپ رو برامون آموزش بده. پس در سرچ اینترنتی میایم و مثلا می‌نویسیم سی شارپ توتوریال و مثلا یکی از سایت هایی که برامون نمایش داده میشه همین سایت W3 Schools. کدوم سایت؟ این سایت. دوستان آدرس رو دقت کنید. پس آدرس وبسایت ما همینه. ما می‌خوایم از همین وبسایت استفاده کنیم. بعد سمت چپ شما یک لیستی دارید که Introduction، Get Started، Syntax، Output و الاخر که می‌خوایم همه اینها رو یاد بگیریم. حالا به چه شکلی یاد بگیریم؟ اجازه بدید بیایم سراغ یک سایت دیگه. سایتی به نام Miro.com. پس سایت دوم ما Miro.com که این سایت یک سری امکانات، حالا بگیم بصری، برای یادگیری در اختیارمون قرار میده. پس روش چیه؟ خب میریم سایت رو میخونیم، بعد بیاییم اینجا الگوی ذهنی خودمون رو ریکورد میکنیم. خب اجازه بدید بیاییم سراغ همین سایت. من میخوام اولین چیزی که یاد بگیرم سینتکسه. منظور از سینتکس چیه؟ دقت کنید دوستان. هر برنامه در زبان سی شارپ یک ساختاری داره. یه قسمت داریم یوزینگ های ما، یعنی از چه کتابخونه هایی قرار استفاده کنیم. یه قسمتی داریم به نام نیم اسپیس. کلاسی داریم به نام پروگرام. حالا متد میگیم، ولی خب بگیم ما تابعی داریم به نام می و یک سری از دستورات. فرض میکنم شما هیچ اطلاعی از زبانهای برنامه نویسی ندارید، پس همه چیز رو داریم از صفر توضیح میدیم. خب روش کار به چه شکلیه دوستان؟ پس اول من بایستی برم سراغ تعریف هایی که خود سایت نوشته. پس یه مقدار حالا پایین اسکرول کنیم، شما میبینید که نوشته لاین 1 example، نوشته explained. پس این مثال ساده رو توضیح داده. پور رضا، اگه قرار من اینو بخونم چرا دارم ویدیو رو میبینم؟ داریم با هم یاد میگیریم. من اینجا در نقش مدرس نیستم، منم یک همکلاسی شما که اومدم با این مطالب رو براتون توضیح بدم. پس مدرسی در کار نیست، ما داریم با هم یاد میگیریم. ببینید دوستان، پس در بخش سینتکس ما اولین چیزی که داریم لایبرری های ما هستند. خب پس
کتابخونه های ما هستن، بعد میریم سراغ نیم اسپیس. اما چطور اینها رو یادداشت کنیم؟ دوباره برگردیم همینجا. پس در همین سایت میرو، اون جایی که نوشتیم سی شارپ، داریم سی شارپ رو یاد میگیریم. پس اولین چیز درباره سینتکس، سینتکس رو به اینجا اضافه کردم. پس درباره سینتکس داریم صحبت میکنیم. اولین چیزی که یاد میگیریم همین یوزینگ سیستمه. من اینجا نوشتم کتابخونه، یعنی فایل های کتابخونه ای هستن که قراره استفاده کنیم. دومین موردی که من بایستی به اینجا اضافه کنم، این به اضافه رو ببینید، دومین مورد مهم بحثی به نام نیم اسپیس. نیم اسپیس، دقت کنید چی نوشته. نوشته نیم اسپیس کارش مرتب کردن کدهای شماست. خب نوشته کانتینر فور کلاسز، برای چی؟ برای کلاس ها. پس همین رو اینجا در توضیحات اضافه کنیم. خب پس کانتینر برای کلاس های ما. پس سینتکس ما یه قسمت لایبرری داره که این بالا نوشتیم و این قسمت پایین که در مورد مثلا نیم اسپیس صحبت کرده. خب دوباره بیایم اینجا، بعد در مورد این آکولات ها صحبت میکنه که از این به بعد بهشون کارلی بریسز خواهیم گفت. خب میگه که بیگینینگ و اند کد هاتون رو نشون میدن، یعنی ابتدا و اندهای بلوک ها رو نشون میده. بعد چیه؟ بعد میگه کلاس چیه؟ یک کانتینر فور دیتا اند متدز. پس این تعریف بسیار مهم رو هم بایستی در این مایند مپمون یادداشت کنیم. پس میایم اینجا میگیم خب درسته، در سینتکس یک مطلب مهم دیگه هم داریم که این چیه؟ در مورد کلاس هاست که کلاس های من بایستی به این شکل باشن. کلاس کانتینره خب برای دیتا و متد ها که حالا در ادامه خواهیم گفت که منظورمون چیه. خب پس من چی یاد گرفتم؟ داشتم در مورد سی شارپ صحبت میکردم، بعد اومدم سراغ سینتکس و این سه مطلب رو من امروز یاد گرفتم. خب حالا بعدا میخواییم در مورد کلاس کنسول هم با همدیگه صحبت کنیم. خب پس بخش اول اصولی هستن که ما از وبسایت یاد میگیریم. پس من یاد گرفتم که در بخش اول ما سینتکس زبان برنامه نویسی رو داریم که در مورد زبان پایتون جداست، در مورد جاوا جداست، در مورد سی پلاس پلاس جداست و در مورد سی شارپ هم دقیقا به همین شکله. پس من بایستی برم در مرحله بعدی این رو پیاده سازی کنم، یعنی یک کدی بنویسم اجرا کنم ببینم به چه نتیجه ای خواهیم رسید. خب پس مرحله بعدی مرحله اجرای کد هاست. در ساده ترین حالت دوستان شما میتونید از خود همین وبسایت استفاده کنید. یه بخشی داره try it now، یعنی try کنید و اون کد ها رو دستکاری کنید و نتیجه رو در همین وبسایت ببینید. یا میتونید برید سراغ نصب برنامه به نام Visual Studio و در داخل این برنامه کد ها رو ببینید. خب ما بریم سراغ ویژوال استودیو چون مرحله اول کار بسیار بسیار ساده ایه. پس این قسمت رو دقت کنید، در این حالت اول شما میتونید بیاید همین پایین که کد ها رو میبینید try it yourself روی این قسمت کلیک کنید، بعد این قسمت مثلا hello world رو عوض کنید، بنویسید hello مثلا هادی. خب بعد این بالا شما گزینه ران رو دارید، برنامه رو اجرا کنید، خروجی اینجا براتون تولید میشه، هلو هادی رو شما اینجا میبینید. یا مرحله بعدی من میرم سراغ ویژوال استودیو، یه همچین محیطیه ویژوال استودیوی که من دارم استفاده میکنم، ویژوال استودیو ورژن 2017 از سری انترپرایزه. خب
پس شما میتونید از ورژن های پایین تر یا ورژن های بالاتر نرم افزار هم استفاده کنید. بعد میایم سراغ چی؟ بعد میایم سراغ منوی فایل، گزینه نیو، بعد پروژکت رو انتخاب میکنیم. بعد که پروژکت رو انتخاب کردیم، از این قسمت میایم سراغ ویژوال سی شارپ. در داخل ویژوال سی شارپ ما مجموعه ای از پروژه ها رو داریم که الان بعداً در موردش صحبت میکنیم. چیزی که انتخاب میکنیم کنسول اپلیکیشن دات نت فریم ورک. پس کنسول اپلیکیشن دات نت فریم ورک. حالا بعداً در مورد دات نت فریم ورک هم با هم صحبت میکنیم. خب اسم برنامه چیه؟ یه نیمی باید در نظر بگیریم. من می‌نویسم تست APP1. خب مسیرش کجاست؟ میتونید مسیر رو انتخاب کنید. بعد تست اپلیکیشن 1 و اوکی. خب چند لحظه منتظر میمونیم تا ویژوال استودیو فایل های لازم رو ایجاد کنه. خب پس همونطور که قبلا هم اشاره شد، ما یه بخشی داریم، بخش کتابخونه های ما. همین بالا رو دقت کنید، بخش کتابخونه های ما هستن. خب بعد نوشته نیم اسپیس، همون فضای نامی. اگه دقت کنید همه چیز در داخل فضای نامی قرار داره، از جمله کلاسی به نام پروگرام. خب آیا من میتونم فضاهای نامی متفاوتی ایجاد کنم؟ بله. نیم اسپیس مثلا N1، بعد بیایم بعد در داخل این هم یه سری کلاس هایی تعریف کنیم. کلاس تست. آیا میتونیم کلاس های دیگه به همین نیم اسپیس قبلی هم اضافه کنیم؟ بله. نوشتیم کلاس تست. خب اینجا ما همون دستوره رو باید بنویسیم. پس console.writeline. خب مثلا هلو کلاس همون دستور قبلیه. خب بعد اینجا شما منوی ران رو دارید. خب پس میتونید از این بالا بیایید و start without debugging رو انتخاب کنید، کنترل به اضافه F5. خب پس سیستم سعی میکنه برنامه رو برای ما اجرا کنه. یه چند لحظه ای باید صبر کنیم تا برنامه اجرا بشه. سیستم هم سیستم خیلی قدیمیه. بعد کدهایی هم که نوشتیم یک مقدار زمان اجرای حالا بگیم بالاتری دارن. خب چند تا فایل رو باید بیلد کنه. بعد همین هلو کلاس رو شما در خروجی میبینید. خب پس دوستان در مرحله اول ما اومدیم سراغ یک وبسایت، گفتیم از این وبسایت تمامی مطالب رو یاد میگیریم. بعد رفتیم سراغ مایند مپ یا الگوی ذهنی. بعد گفتیم خب بخش بندی میکنیم. بخش اول در مورد سینتکس، مطالبی که حتما بایستی بدونیم. بعد که این مطالب رو یاد گرفتیم، خواستیم اون کد رو اجرا کنیم. پس اگه یادداشت نکنید شما فراموش میکنید. یه تعدادی از دانشجویان هستن سر کلاس میشینن پشت کامپیوتر، میگن پور رضا بگو تایپ کنیم، بگو اجرا کنیم، ما میخوایم عملی یاد بگیریم. این خیلی عالیه، اما بعد کلاس شما همه چیز رو فراموش میکنید. پس باید حتما این الگوهای ذهنی رو رسم کنید. یه دی هم میگن نه ما نمیخوایم بریم پشت کامپیوتر، فقط به ما تئوری بگو. مطالب تئوری بعد از یک مدت کارایی خودشون از دست میدن. یعنی شما بایستی کد بنویسید، اجرا کنید تا خیلی از این الگوها بره تو ذهنتون. پس هم در این کورس، حالا گفتم این ویدیوها رو مجموعه 5 تایی درست میکنیم. اون مطالبی که برای یادگیری سی شارپ ضروریه رو سعی میکنیم اینجا توضیح بدیم. همین لیست پخش رو دنبال کنید، میتونید همه 5 تا ویدیو رو با هم ببینید. پس به امید دیدار در ویدیوهای بعد.